چرا در آخر زمان پیدا کرد دیگه مون که یه قدر سخته؟ خب جوابش باید بگی دیگه. چرا در شروع از این زمان 14 سال پیش زمان امام علی و رسول خدا مون پیدا نکرد؟ تازه ولنه جواب شی در او زمان چی گارانتی بود که ما شما محفوظ مومنیم یا سیف مومنیم از گمراه شدو؟ بسیاری از انسان ها رسول خدا را دید، برای سری رسول خدا کچره مینداخت، اشغال کسته مینداخت. امام حسین علیه السلام در روز عاشورا چندین مرتبه خطبه در او میخوانه، فوج اشقیا را، فوج دشمن را میگه ما فرزند علی مرتضی است و ما همو هستم که رسول خدا در منی مثلا سجده مورف و ما بری پشتی که سوار میشدم و طولانی میکرد. از این او خطبه ها هدایت میکرد. هدایت نشدن از من، هدایت نشد. آماده نمی فوج بعضیش میگفت یا ابن رسول الله یا ابن علی مرتضی، نه کوئی کار آره میگفت مو دلای مو کدستویه مو تو رو میخوایی علی چون که خلیفه وقت حکم داده شمشیرها رو مو خلاف تورده، مو نمیخوایی که شمشیر از مو کد خونی از تو آلوده شونه. مو خبر بودن از تقریبا از 80 تا 90% را در جنگ فوج اشقیا در جنگ کربلا اینها خبر بودن که روبروی از مو کیه، خبر بودن که فرزند علی مرتضی، خبر بودن که امام حسین است، این فرزند حضرت زهرا. چی شد؟ چی شد که اینها گمراه شد؟ گریه میکردن، گریه. خب در 11 محرم ما خو یلغار مونه وسایل که درو دوزی مونن، خولی هم درو دوزی مونه، درو هم گریه مونه. فوج اشقیان درو ما دوزی مونه، خیام را سامانها را غارت مونن، بالیا را گوشوارها را اگر میگرن درو هم میگره هم گریه مونه. حضرت زینب سلام الله علیها گفت خب کی درو دوزیمی چرا گریه مونی؟ گفت مو خبر هستم که تو دختر رسول خدا هستی، از خاندان رسول خدا هستی، دختر حضرت زهرا هستی، خبر هستم. مگه چرا دوزی مونی دیگه؟ مگه اگر ما دوزی نکنم دیگه کس دوزی مونه؟ یعنی اینقدر انسان شکم پرست، اینقدر انسان دنیا پرست میشه، اینقدر انسان تارگت افلای بشه یعنی فقط دمزی مندن یمزی دنیا میشه. اومایا دختر علی را خیام خیمه هایش را درو غارت مونه، هم گریه مونه هم دوزی مونه. معنی سری ابو عبدالله علیه السلام را که خولی قطع کرد، وقتی که شیب قطع کرد از او بعد خب از قافله بعد از قافله پیش کنار بیره، خب سر امام حسین را اول برد به عبیدالله ابن زیاد در کوفه نشودت. در کوفه نشودت چی را که ما شعر خوانده بقیده خولی که ما کسی را سرشیر آوردم که مادرشی و پدرشی بسیار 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 عظمت داره، عظیم است. شعر میخوانم میگه دامن از مرا تو که است باید ای عبیدالله ابن زیاد از این طلا و نقره باید تو پر کنی. او شعر میخوانم عبیدالله ابن زیاد ملعون لعنت الله علیه خولی را میگه که وقتی تو خبر بودی که این فرزند حضرت زهرا و زهرا چقدر چی مقام داره که جبرئیل نازل میشد وقتی خالش میمد اول سلام میکرد، اجازت میخواست، بس چرا این کار کردی؟ سرزنش من خولی را عبیدالله ابن زیاد که بعدنها خودشی یک جنایات دیگر من. آقا اگر موگی در آخر زمان مشکلات زیاد میشه، در او دنیا در او روزا اگر بودی اون روزا معلوم نبود، ممکن بود که ما روی بری فوج اشقیای ساده میشد، روی بری فوج امام حسین ساده میشدی، در مقابل امام حسین ساده میشدی. حضرت هور ولی انسان ها کمه، حبیب ابن مظاهر ولی انسان ها کمه، مسلم ابن اوسجه ولی انسان ها کمه، او غلام جون سیاه ولی انسان های با معرفت در سرزمین کربلا دو زمان کم ملاو میشه. میسم تمار ولی انسان ها کم بود دور زمان. ابو حمزه سمالی ولی انسان ها و اصحاب امام سجاد ولی انسان ها کمه. این یک جواب که او زمان هم گارانتی نبود. دویم نه زنی من شما دمزی پرت توکین دایمن خو زیاد است ماشین دو مگین چی د پرت الماس طلا امو مکانچم کانچرم ما کسته توغم کدوم دمنی ویدیو وغیره. خب با شما دایمن چقدر گرانه، چقدر گرانه؟ آیا دایمنड بدون کدام سختی به دست میاد؟ نه، باید بلاست چونه، باید شب روز باید زحمت چونه تا اونا مثلا
جایمن پیدا کنه یا طلا و نقره پیدا کنه. لذا اگر تو میخوای د مقام والا برسی، د خدا کسی برسی، آسانی نیه. مانند از که زمانی بود گیر آقای بهجت یک سندی هم ده بودن، یک سندی ساده بود. تو مرد یک شوق است آقای بهجت ده بودم عرفان خمر بدی. استاد از مو گفت که عرفان ده یک شوق نمیشه که انجکشن گفتم تر زدیم بگی ما از بچه آقای بهجت نه باید زحمت کشید. هر چقدر که مشکل روبروی دو کلان بود مقام تو زیاد است، سفر تو جلدی کسته میشه. یک معمولی چیز که تو سفر کنی بگی ما به خدا برسیم نه. لذا در آخر زمان اگر مشکلات از اون بس سخت است، از اون خود امیر المؤمنین خود ائمه اطهار علیهم السلام خوشخبری هم سنو داده، گفته سلام کده بر از اون شیعیانی که در آخر زمان پیدا میشه. گفت یا مولا چطور تو در آخر زمان شیعه خود سلام مونی؟ گفت به خاطر از اینکه شماها مرا درو مینگرنین، فیزیکلی درو مرا مشاهده مونین، ابزرو مونین مرا درو. او شیعه از ما، او جوانهای از ما نه امام خود دیده، نه امام اول را دیده، نه امام زمان را دیده، نه امام دوم را دیده. بازم کسه مگه لبیک یا حسین ما یا برای امام حسین گریم. این جوانها قدر و احترام شی از او که در جوانهایی که در او زمان بود بسیار زیاد است از ظالمان. از ما باید ترس نخوریم، خوشخبری هم برای از ما شماست. اگر مشکلات زیاد است، اگر کم مقاومت کنی، کم زر استقامت کنی و کومت بخوای از امام زمان علیه السلام